سلام خدمت دوستان عزیز. تو دو جلسه گذشته ما مقدمات کار رو گفتیم در رابطه نکست. از این جلسه میخوایم بحث اصلیمون رو شروع بکنیم و توی میشه گفت فصل اول دورمون هم میخوایم در رابطه بحث روتینگ صحبت بکنیم توی نکست جس، که یکی از تفاوت‌های اصلی بین نکست و ریاک همین بحث روتینگه. فقط خواهش از دوستان دارم این که در صورت امکان بچه کانال ما رو توی یوتیوب سابسکرایب باشید و در حقیقت دنبال بکنید، به بقیه هم معرفی بکنید که ما انشالله بتونیم تعداد سابسکرایب هم یه مقدار بیشتر بشه. و این قول رو بهتون میدم که امسال ما دوره های خیلی زیادی خواهیم داشت. به جرات میتونم بگم حدود 30 تا دوره جدید برنامه‌ریزی شده برای ضبط و یه سری از این دوره ها حوزه های جدید هستن، یعنی چیزی که تا حالا نداشتیم تو کانالمون. حالا انشالله به وقتش معرفی خواهد شد. حمایت بکنید، سابسکرایب بکنید که انشالله بتونیم یه قوت قلب بشه برای ما که انشالله بتونیم دوره جدید رو هم بذاریم. اما بریم سراغ مبحث روتینگ توی نکست. ما توی ریاکت عادی، حالا میگم ریاکت عادی خودش شاید اشتباه باشه، ولی همون ریاکت، توی ریاکت به خودی خود چیزی به نام روتینگ ما نداریم. میمدیم یک ابزاری رو رسم می‌کردیم به نام ریاکت روتر و از اون ابزار استفاده می‌کردیم برای بحث روتینگ توی ریاکت. روتینگ چجوری بود توی ریاکت؟ اصطلاحاً میگن کد بیس بود، یعنی شما روتینگ رو خودتون می‌نوشتید. نمونه کدش رو دارید اینجا می‌بینید، با سویچ و روت می‌مدید می‌نوشتید، حتی سه کار دیگه هم انجام می‌دادید که حالا کاری نداریم. به این میگن روش کد بیس. اما توی نکست دیگه این روش وجود نداره، یعنی شما برای روتینگتون هیچ کدی نمی نویسید، همه چی به صورت خودکار انجام میشه. حالا شاید بپرسید چطوری به صورت خودکار انجام میشه؟ یعنی نکست از کجا میفهمه که مثلا کاربر من میخواد بره صفحه مثلا میگم digicala.com/product چی باید باز بشه؟ از کجا باید بفهمه؟ الان میخوام راجع به این قضیه صحبت کنیم. خب بیایم سراغ نکست. من پس روتینگ تو نکست رو میخوام توی پینت بهتون آموزش بدم. نکست روتینگش بچه ها به صورت فایل بیسه. ریاکت کود بیس بود، این فایل بیسه. بذار من جملهشو این بالا بزرگ بنویسم. خب حالا بعدا سایزشو تغییر میدم. فایل، خب رنگش اشتباه مشکی، فایل بیست روتینگ در مقابل کد بیس روتینگ. خب یه ذره کوچیک‌ترش کنیم. روتینگ میخوام این دوتا ببینیم چه تفاوتی با هم دیگه دارن. خب ببینیم، من میخوام ساختار روتینگ نکست رو بهتون توضیح بدم چجوریه. من یه عکسی دارم، خب عکس رو باز کنم. اوکی، من عکس رو میتونم یه جا بیام بهتون نشون بدم، ولی یه مقدار گیج میشید شاید اون عکس رو یه جا بهتون نشون بدم. پله پله من عکس رو اینجا میخوام بکشم براتون. خب من این جعبه رنگم اونجا داشته باشم چون نیاز دارمش. یک صفحه داریم، ما یه دایرکتوری توی نکست داریم. وقتی پروژه نکستی درست میشه یک دایرکتوری مثل پیشورز داره بچه ها. خب خاطرتون باشه اسم این دایرکتوری چی بود؟ پیجز. من اینجا بنویسمش اسلش پیج. خب کلیم دایرکتوری شما تو پروژه هم میتونید ببینید. آه راستی یه چیزی یادم رفت بهتون میگم، یه پروژه اولیه وجود داره، میتونید رو از این لینک دانلود بکنید که ما از این پروژه میخوایم شروع بکنیم. یه پروژه اولیه است.
این فایل رو که دانلود بکنید یه فایل زیپ بچه ها. خب فایل زیپ رو باز بکنید یه همچین فایلی بهتون میده. خب قبل اینکه رسی بریم سراغ ادامه یه نکته رو بگم. من یه پروژه ابتدایی داریم، اونو دانلود بکن از این لینک که ما از این جلسه میخوام روی این کار بکنیم. دیگه پروژه جدید تو نکست درست نکنید. یه پروژه من خودم درست کردم تو نکست، یه سری کانفیگ اولیه داره. از این لینک دانلود میکنید، این فایل زیپه. اینو که دانلود کردید، وقتی فایل زیپ رو باز بکنید همچین پوشه داخلش به نام روتینگ. اینو باز میکنید، وی اس کدتون اینجا باز میکنید. خب این تو اینجا قضیه. اولین کاری که میکنید npm install رو میزنید که تمام دپندنسی هاش نصب بشه. خب این میشه پروژه اولیه‌مون. چیز خاصی نیست، پروژه خالیه، یه نالاب کانفیگار خیلی جزئی انجام شده. شما همین رو داشته باشید بهتره. یه مده سب کنیم تموم شد کارش. خب این تموم شد، بعد پروژه رو میتونید ران کنید. npm run dev اینو میذاریم اینجا باشه، دیگه باش کار نداریم. بریم تو همون پینت. پس این میشه پروژه اولی همون. بریم سراغ روتینگ. توی پروژه اولی نکستتون بچه ها نگاه بکنید یه دایرکتوری دارید به نام پیج، پیجز. خب هر فایلی رو که شما داخل این دایرکتوری قرار بدید به صورت خودکار نکست براش یک روت درست میکنه. اما اینکه این روت رو چه جوری درست میکنه میخوایم الان راجع بهش صحبت کنیم. پس وقتی میگیم فایل بیس روتینگ، یعنی اینکه شما هر فایلی رو که داخل این دایرکتوری پیجز قرار بدید یه روت براش درست میشه. اما بریم سراغ این صحبت کنیم که چه جوری روت درست میشه. بیام اینجا. پس هر چی توی من بذارم یه دونه روت براش درست میکنه. فرض کنید اولین فایلی که شما میذارید یه فایل index.js باشه. فرض کنید من یه فایل index.js اینجا میذارم. خب به صورت خودکار برای این یه دونه روت نوشته میشه. میاد چیکار میکنه؟ فرض کنید الان این میشه دامین اصلی من بچه ها. یعنی میشه مثلا فرض کنیم اسم سایتمون دیجیکاله، میشه digicala.com. اسم سایت خودمون pista.academy.ir. یعنی هر کسی که سایت شما رو باز کنه میره این فایل index.js که توی دایرکتوری پیج وجود داره رو باز میکنه. خب حالا فرض کنید من میخوام یه صفحه درست بکنم به سایتم اضافه کنم برای مثلا about، معرفی خودم. میام یه فایل جدید اینجا اضافه میکنم. ببخشید. میام یه فایل جدید اینجا درست میکنم. اسمش چی بود؟ about.js. نکست به صورت خودکار میاد یه روت برای این درست میکنه به صورت کاملا خودکار. و اگر الان کاربر شما بیاد بنویسه pista.academy.ir/about این فایل باز میشه. یعنی این فایل رندر میشه و کاربر نمایش داده میشه. حالا فرض کنید شما میخواید یه صفحه‌ای داشته باشید برای محصولاتتون به نام پروداکت. میاد چیکار میکنید؟ میاد یه دونه دایرکتوری زیر این درست میکنید. فرض کنید میاد یه دایرکتوری اینجا درست میکنم. اینجا خب اسم این دایرکتوری رو میزنم پروداکت اسلش products. داخل این دایرکتوری products من دو تا فایل درست میکنم. یه فایل درست میکنم اسمشو میذارم
یکم زیر این درست میکنم. رو بهتون میگم این چی. شاید الان گیج شده باشید و اصلا عجله نکنید، الان کامل بهتون توضیح میدم. اینو میذارم، اسم فایلش رو میذارم index.js، این اسمش رو میذارم یه براکت id.js. این index.js به کجا اشاره داره؟ به اینجا بچه نگه کنید، دامینم اسلش پروداکتس، به این اشاره داره. این به کجا اشاره داره؟ ما توی روتینگ تونه توی ریاکت چیز مبحثی داشتیم به نام داینامیک روت، این هم همونه، یعنی به همچین چیزی اشاره داره بچه ها. .ir/products/ مثلا یک، هر چیزی که بین این براکت قرار بگیره اینجا میاد بچه، یعنی میشه یه جوره میشه گفت صفحه دیتیل محصولات هم میشه. این میشه ساختار روتینگ توی نکست، هر فایلی که شما اضافه بکنید براش یه دونه روت ایجاد میشه. یه خطم بکشم اینو. این میرم اینجا. اوکی. این به این وصله. این به این وصله. این به این وصله. بعد این خودش یه دونه اینجا میاد اینجا. این میشه ساختار دقیقا اون دایرکتوری پیجز ما و اصلا نحوه روتینگ توی نکست، هر فایلی که شما اضافه بکنید براش یک روت درست میشه. مفصل باز راجع به صحبت خواهیم کرد جلوتر، مثالاش رو میزنیم، تمرین حل میکنیم که قشنگ براتون جا بیافته. بریم بیام جلسه بعدی بحثمون رو شروع میکنیم. میخوام اولین پیجمون رو درست بکنیم، اولین صفحه رو درست بکنیم و روتینگ رو ببینید. فعلا خداحافظ.